سلام به همه، امیدوارم که حالتون خوب باشه و همه چیز عالی باشه. صدای منو از شهر شیراز میشنوید، شهر گل و بلبل، شهر بهار نارنج، شهری که مردم بسیار دوست داشتنی و مهربونی داره که هر مسافری که به این شهر میاد، هر کس که خارج از شیراز وارد اینجا میشه لذت میبره از همصحبتی با مردم بسیار مهربون و دوست داشتنی شیراز. امروز هم 15 اردیبهشت ماه، روز شیراز، من به این شهر بسیار زیبا اومدم و توی حافظیه شیراز هستم. همینطور که تو تصاویر دارید میبینید جمعیت بسیار زیادی امروز اینجا اومده. منم تصمیم گرفتم تو این روز بسیار قشنگ، تو روز شیراز، به اینجا بیام و تصاویری رو از حافظیه شیراز برای شما بگیرم. من قرار چند روزی شیراز باشم، میخوام چند تا ویدیوی خیلی خوب از این شهر بسیار زیبا برای شما آپلود کنم. در آینده حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید که این ویدیوها رو هم ببینید. امروز اما میخوام یه سری توضیحات در مورد حافظیه یا همون آرامگاه حافظ برای شما انجام بدم. برای دوستانی که نمیدونن، حافظیه همون آرامگاه حافظ شیرازی، یکی از بزرگترین شاعران تاریخ کشورمون ایرانه. بذارید یه سری توضیحات در مورد حافظ و حافظیه به شما بدم، مطمئنم براتون جذاب خواهد بود. حافظ شیرازی با نام کامل خواجه شمس‌الدین محمد شیرازی توی شیراز به دنیا اومد. تاریخ دقیقی از تولد حافظ وجود نداره، به خاطر همین طبق تخمین هایی که زده شده حافظ رو از شاعرای قرن 8 هجری قمری میدونن. حافظ همون تو دوران نوجوانی پدرش رو از دست میده، زمانی هم که نوجوان بوده تو نونوایی کار میکرده و بعضی وقتا هم به مکتب خونه کنار نونوایی میرفت. اون به یادگیری علوم مذهبی و ادبی علاقه بسیار زیادی داشت و به خاطر همین تو مجالس علمی و ادبی همیشه شرکت میکرد. جالبه بدونید که توی همون سن نوجوانی زبون عربی رو یاد میگیره و توی همون نوجوانی قرآن رو به طور کامل حفظ میکنه. به خاطر همینه که بهش لقب حافظ دادن. جالبه بدونید که حافظ محبوبیت بسیار زیادی هم داشت، اونقدر زیاد بود که در دربار شاه شیخ ابواسحاق هم کار میکرد و خرج زندگیش رو در می آورد. البته اون تو دوران زندگیش در خدمت پادشاهان دیگه مثل شاه منصور و شاه یحیی هم بود. یکی از نکات جالبی که شاید خیلی ها ندونن اینه که خیلی از حکام سرزمین‌های عربی و هندی اونو به دربار خودشون دعوت کرده بودن، اما حافظ شیرازی دعوتشون رو نپذیرفته بود. اون تو بعضی از شعراش گفته بود که دلش میخواد به عراق و یزد سفر کنه، اما میگن که اون فقط به اصفهان و یزد سفر کرده بود. جالب هم هست بدونید که توی بخشی از ابیات حافظ به این نکته اشاره شده که امیر یزد با حافظ رفتار درستی نداشته. یعنی تا جایی پیش رفته بود که حافظ برای قربتش توی از گریه کرده بود و دلش میخواست که به شیراز برگرده. احتمال هایی هم درباره سفر حافظ به هند و هرمز هست که به طور قطعی تایید نشده. بذارید یک ذره بحث رو رمانتیک کنیم و در مورد عشق و عاشقی صحبت کنیم. بخش زیادی از زندگی نامه حافظ شیرازی بر اساس شعرهاش نوشته شده. اون تو دوره نوجوانی و جوانی عاشق میشه و تو شعرها معشوقش رو به اسم شاخ نبات معرفی میکنه. البته بعضی هم میگن اسم معشوق حافظ نسرین بوده و شاخ نبات لقبیه که شمس‌الدین یعنی همون حافظ به این خانم داده بوده. نکته جالب دیگه اینه که اون برای رسیدن به عشقش یعنی شاخ نبات 40 شبانه روز تو آرامگاه بابا کوی شب زنده‌داری میکرد و دعا میخوند که به عشقش برسه. خلاصه اگر میخواید در مورد عمق عشق حافظ بدونید، باید بهتون بگم که بعد از اینکه به شاخ نبات میرسه و بعد از اینکه از او صاحب فرزند هم میشه، زمانی که شاخ نبات از دنیا میره هیچ وقت دیگه حافظ ازدواج نمیکنه و البته نکته غمگین دیگه هم اینه که تنها فرزندشون هم تو همون جوانی، زمانی که پدرشو یعنی حافظ رو تو سفر هند همراهی میکرد، از دنیا میره. به خاطر همین سفر حافظ به هند تو همون زمان نیمه کاره موند. امروز هم که دیگه حافظیه شیراز، همین جایی که من امروز هستم، به یکی از مکانهای مهم و تاریخی کشورمون ایران تبدیل شده. دیگه افرادی که به شیراز میان
معمولا یه سری هم به حافظیه آرامگاه حافظ میزنن تو این مکان بسیار زیبا. انرژی خیلی خوبی داره، من انرژی اینجا رو خیلی دوست دارم. شیراز شهر بسیار قشنگیه، من تجربه اولم هست و واقعا از بودن تو این شهر بسیار زیبا لذت میبرم. با من همراه باشید. حتما بعد از این ویدیو هم در روزهای آینده من ویدیوهایی از شهر شیراز برای شما آپلود میکنم که مطمئنم براتون لذت بخشه. دیگه بیشتر از این هم چیزی نمیگم. این چند دقیقه رو با من همراه باشید که توی روز شیراز، توی حافظیه شیراز از این روز بسیار زیبا لذت ببریم. بریم که ببینیم. بیا لباس بچه
ببخشید. یکم سنتی تر عکس حالا احسان نادی با فرهنگ اومدی کجا رفتن اینا ناسه
پشت سر هم مسا چرا رفتی اونجا؟ چرا بابا حواس فراموشت نشه فن میگیرم هم دینیت کن نه منیت کن سلام Azar, این طرف کلاش بریم این بعد بابا اون اینکه نمیتونم باش راه برم مشکل دارم